سلام، به سینماچی خوش اومدید. ما توی سینماچی هر ماه فیلم‌های یک کارگردان رو هفته به هفته به صورت کامل بررسی می‌کنیم. این ماه قرعه به نام یورگوس لانتیموس افتاده. یک کارگردان یونانی که مثل اکثر یونانی‌ها دی‌ان‌ایش با فلسفه ساخته شده. منم نه فیلسوفم، نه جامعه شناسم، نه فلسفه خوندم. من فقط فیلم‌ها رو می‌بینم و سعی می‌کنم از فیلم‌ها چیزی که یاد گرفتم رو بیام با شما در میون بذارم. وقتی فیلم‌های لانتیموس رو از اول تا فیلبریت بررسی کردیم، با یه نظریه‌هایی مثل نظریه‌های حکومت‌های توتالیته و دیکتاتوری، فلسفه مارکس و هگل و همه اینها به زبان ساده آشنا شد. اما وقتی می‌رسیم به فیلم سوگلی لانتیموس، می‌خوایم درباره نظریه‌های فلسفی میشل فوکو صحبت بکنیم. Did you just look at me? Stop it! I am the queen. But you are mad. Bro! Bro! You look like a badger. I've sent for some lobsters. I thought we could race them and then eat them. فوکو میگه قدرت به صورت یک نیروی یک طرفه نیست، یک نیروی شبکه‌ایه، یعنی همزمان چند نفر و چند قدرت دارن روی هم تاثیر میذارن. اولین چیزی هم که توی سوگلی میبینیم همینه. ملکه آن، سارا و ابیگیل دارن به صورت همزمان و شبکه‌ای روی هم اعمال قدرت میکنن. فیلم سوگلی بر اساس وقایع واقعی دوران ملکه آن انگلیس ساخته شده. داستان رقابت و توطئه‌های سیاسی در دربار سلطنتی رو به تصویر میکشه. تو اوایل قرن 18 ملکه آن بر انگلیس حکومت میکنه. اون از نظر جسمی و روانی ضعیف و به شدت تحت تاثیر نزدیکترین دوست و مشاور خودش سارا چرچیل قرار داره. سارا عملاً امور کشور رو به دست داره و از نفوذ خودش برای پیشبرد منافع شخصی و سیاسی خودش و همسرش استفاده میکنه. اما با ورود ابیگیل، دخترعمه فقیر سارا، به دربار، داینامیک‌های قدرت در دربار تغییر میکنن. ابیگیل که در ابتدا به عنوان یک خدمتکار ساده وارد میشه، به تدریج توانایی خودش رو تو جلب توجه و اعتماد ملکه نشون میده. اما این وسط رقابت شدیدی بین سارا و ابیگیل شکل میگیره. هر دوتا سعی میکنن با استفاده از هر ابزاری که تو اختیار دارن توجه و محبت ملکه رو به خودشون جلب کنن و اون یکی رو از میدون به در کنن. این رقابت به تدریج به برخوردهای خشونت‌آمیز و خطرناک منجر میشه و نشون میده که تا چه حد آدم‌ها حاضرن در دربار برای کسب قدرت و نفوذ پیش برن. قرار بود اسم این فیلم تعادل قدرت باشه که بعداً به سوگلی تغییر نام میده. لانتیموس از لنز واید و نماهای باز خیلی استفاده میکنه که نشون بده شخصیت‌های داستانش در فضای حاکم قرار دارن. یعنی آدم‌های داستان ما در این فضا و مکان هستند که معنی میگیرن و چقدر آدم‌ها در یک دربار سلطنتی کوچک، تنها، بی ارزش و ضربه پذیر هستند. در واقع این فضای درباریه که حاکم بر آدم‌های درونشه. قدرت اصلی در جایگاه آدم هاست، نه خود آدم ها. اینجاست که متوجه قدرت و تسلط یک کارگردان بر فیلم میشید. شخصیت ها مدام از راهروهای طولانی باید عبور کنند. انگار در یک هزار توی بی‌معنی به دنبال رسیدن به قدرت هستند. مسیری که همه داستان فیلمه. همیشه عادت داشتیم داستان حکومت مردا رو ببینیم، اما توی این فیلم از همه جنبه ها مردها رو کنار گذاشته. به جای زنهای پر آرایش و در حاشیه، مردها آرایش میکنند و شبیه عروسک‌های به درد نخور هستند و حتی در روابط جنسی هم هیچ نقشی برای مردها در نظر گرفته نشده. در عوض زنان در جایگاه تصمیم گیری و قدرت ظاهری ساده و بیارایش دارند. لانتیموس تصمیم داشته با خلق 3 شخصیت زن که یکی در اوج قدرت اما آسیب پذیر، یکی رفتاری مردانه تر و یکی با ظرافت زنانه سعی در کسب قدرت داره نشون بده دنیای زنانه هم میتونه به همون اندازه جذاب، شگفت انگیز و البته وحشتناک باشه. ملکه کشوره. سارا نماینده تفکری که معتقده یک کشور باید به صورت پارلمانی اداره بشه، با تفکر و با سیاست درست. ولی ابیگیل خیلی اهمیتی نمیده یک کشور چطور باید اداره بشه. مهم اینه خودش کنترل رو به دست بگیره. ابیگیل زیبا، فریبنده، ساده و دوست داشتنیه. اما همه اینها فقط چیزیه که دیده میشه. رفتار درونی ابیگیل وحشیانه و بیرحم و زشت. خب تعجبی هم نداره. سارا و ابیگیل از 2 طبقه مختلف اجتماعی میان.
سارا از درباریان بود و بخشی از طبقه‌های بالای جامعه از نظر سواد و دانش و اقتصاده و ابیگل از طبقه ضعیف و قشر فقیره که میخواد هر طور شده خودش رو به طبقه اجتماعی بالاتری برسونه. لانتیموس از این نظر تفاوت برخورد دو طبقه اجتماعی با مسئله قدرت رو هم به خوبی نشون میده. یکی مدام عیب‌های ملکه رو میگه و مراقب رفتار ملکه است و یکی به دنبال خودشیرینی و سودجویی. هرچند در انتها ابیگل با اینکه فکر میکنه پیروز شده، شبیه همه خرگوش‌های ملکه بازیچه سیستم قدرته و تمام مسیری که برای پیروزی اومده هم بخشی از بازی‌های سیستم پیچیده قدرت بر قشر ضعیف جامعه است. اما سارا از اول با خرگوش‌ها و خرگوش بودن و خرگوش شدن مخالف بود. کلاً یه چیزی که میشل فوکو خیلی روش تاکید داره درباره اعمال قدرت و کنترل، مسئله بدن و جسمه. در واقع بدن رو به عنوان میدان نبردی برای اعمال قدرت میدونه که بزرگترین مشخصه فیلم سوگلیه. میشل فوکو بهش میگه بدن به مثابه میدان نبرد برای اعمال قدرت. خیلی معتقده که اعمال قدرت از طریق کنترل جسم و بدن بر روح آدم ها تأثیر میذاره. همه این حفره ها و نیازها و شکنندگی که توی جسم ملکه وجود داره باعث میشه از لحاظ روانی در آستانه فروپاشی باشه. این که بخوایم برای یک جامعه حکومت بکنیم باید بتونیم، اگر دیکتاتور باشیم، بر بدن و جسم اونها قوانین و کنترلگری رو داشته باشیم. باید بتونیم اون رو کنترل بکنیم. باید بتونیم اول سوار بدن آدم ها بشیم تا بعد بتونیم افسار روحشون رو دستمون بگیریم. خلاصه نظریه میشل فوکو درباره اعمال قدرته که تو فیلم سوگلی داریم مصداقاشو میبینیم. اگه فیلم سوگلی لانتیموس رو ندیدید، از لحاظ ساختار فیلم و فیلمسازی فیلم متفاوتی تو کارنامه لانتیموس. از این نظر که فیلم شیرین تریه، از اون صحنه های خشن و اون بار دراماتیک سنگینی که تو فیلم‌های قبلی مثل کشتن گوزن مقدس و دندان سگ و حتی آلپ دیدیم خیلی کمتر توی این فیلم وجود داره یا اصلا وجود نداره و یه خورده شیرینی لحظه هاش حتی از فیلم خرچنگ و لابستر هم بیشتره. به همین خاطر اگر اهل تماشای فیلم‌هایی هستید که به ساختار قدرت، به دیکتاتوری و به بحث‌های فلسفی اینچنینی علاقه‌مند هستید، به نظرم میتونید فیلم سوگلی رو با خیال راحت تماشا بکنید و ازش لذت ببرید. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. سینماچی قراره با شما هر روز بزرگ و بزرگتر بشه. فعلا.